سلام دور درز میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و عالی باشه. توی این ویدیو قراره یکی از مهمترین مباحث بازار رو یاد بگیرید، چون باش میتونید تارگت بذارید، باش میتونید ورود بزنید، باش میتونید استاپ لاس ست کنید و حتی باش میتونید متوجه بشید که کی بازار میتونه برگرده یا نه. چیزی نیست به اسم نقدینگی. با من همراه باشید. خب نقدینگی انواع مختلفی داره. اصلا اگر بخوایم نقدینگی رو تعریف بکنیم باید به این مسئله اشاره بکنیم که نقدینگی سوخت حرکت بازاره. یعنی اینکه اگر نقدینگی وجود نداشته باشه بازار هم حرکتی نمیکنه طبیعتاً و کلاً بازار یک خط صاف. پس این نقدینگی هستش که بازار رو به جهات مختلف حرکت میده و باعث میشه که ما وارد معامله بشیم و یه جایی از معامله خارج بشیم. اول از همه نقدینگی انواع مختلفی داره. یک الگوهای نقدینگی رو ما داریم. خب یک سری الگوها هستن که ما توی تحلیل تکنیکال کلاسیک بهشون یک سری اسمایی میدادیم. الان از اونا به عنوان الگوهای نقدینگی استفاده میکنیم و یه بخش دیگه‌مون هستش به اسم گپ نقدینگی. یه نقدینگی دیگه داریم به نام نقدینگی ساختاری. حالا اینکه خود ساختار چیه رو توی ویدیو جداگونه و به صورت کاملا مفصل باید بهتون آموزش بدیم. این نقدینگی رو شما یاد بگیرید میتونید بفهمید که بازار به کدوم جهت میخواد بره و ورودی شما میتونه چه جایی باشه. خب اول اصلا بیایید با الگوهای نقدینگی شروع کنیم. خیلیاتون این الگوها رو توی بازار دیدید. سقف‌های برابر، کف‌های برابر یا کف بعدی یه ذره بالاتر. یه الگوی دیگه داریم که همتون میشناسید اینو، خط روند سعودی. الگوی بعدی خط روند نزولی. الگوی بعدی یک ناحیه رنج. خب به این صورت اگر که توجه کرده باشید این الگوها رو ما توی تحلیل تکنیکال کلاسیک به عنوان سقف دوقلو، کف دوقلو میشناسیم. خب این سقف دوقلو به ما چی میگه؟ میگه که آقا خیلی از معامله‌گران هستن که میگن وقتی که اینجا شکست من وارد معامله سل میشم. یکی دیگه میگه وقتی اومدیم بالا رو به سمت بالا شکست من وارد معامله لانگ میشم. خب استاپ این اینجاست، استاپ لاس این کسی که اینجا دنبال سل میگردم اینجاست. یه عده دیگه هم هستن میگن وقتی که قیمت به اینجا رسید اینو ناحیه رنج در نظر میگیرن و اینجا وارد معامله سل میشن. دوباره استاپ لاس اونا میفته اینجا و شما میبینید که چقدر توی این نقطه از بازار سفارشاتی وجود دارن که معامله‌گران رو درگیر کرده و همین سفارشات نقدینگی و سوختیان برای بازار و مارکت میکر و اون کسی که حالا اون سازمان های خیلی بزرگی که دسترسی به اوردرها دارن و میدونن داستان چیه، میان اینجا رو میشکنن با قیمت، یه عده وارد معامله فروش میشن، میرن حد ضرر اینا رو که زدن اینا رو هم وارد معامله میکنن، حد ضررشون رو که فعال شد به این ناحیه واکنش میدن و بعد ادامه مسیرشون رو انجام میدن. خب پس وقتی که شما این الگوها رو میبینید، مخصوصا زمانی که شما این سقف دوقلو رو زیر یک ناحیه‌ای میبینید، مطمئن باشید که این نقدینگی که اینجا تشکیل شده پاکسازی میشه یا به اصطلاح هانت میشه. نقدینگی رو هم به این صورت نشون میدن. حالا
خطوط رو به هم رسم میکنن، از علامت حالا دلار استفاده میکنن یا مینویسن LQ. اوکی. یه حالت دیگه داره که سقف دوم پایین تر از سقف اوله. میبینید سقف دوم اگه بالاتر از سقف اول باشه این نقدینگی به حساب نمیاد. این نقدینگی که دوباره اینجا یه دلار میزنه. قیمت چیکار میکنه؟ قیمت میره به سمت بالا، نقدینگی ها رو جمع میکنه و بعد از اون به سمت پایین ریزش میکنه که بهترین ورودی که شما میتونید بگیرید روی این ناحیه است با حد ضرر پشت این ناحیه. پس به همین دلیلی که من بهتون میگم که نقدینگی میتونه بهتون نقطه ورود خوبی بده، نقدینگی میتونه بهتون استاپ لاس مناسبی بده و حتی تارگت مناسب. حالت بعدی کف دوقلوه. ببینید ما اینجا یک کف دوقلو داریم که کفها با هم دیگه برابرن و یا کف دوم بالاتر از کف اول. به این صورت نباید بشه که کف دوم پایین تر از کف اول باشه، این نقدینگی نیست. توی این حالت هم خب خیلی هستن اینجا وارد معامله لانگ میشن، استاپشون اینجاست. خیلی هستن بعد از شکست این سقف وارد معامله لانگ میشن، استاپشون اینجاست. خیلی هستن میگن اینجا به سمت پایین شکست، من معامله شورت میگیرم، استاپشون اینجاست. قیمت اینجا رو میشکنه، برمیگرده به ناحیه واکنشش رو میده و بعد به سمت بالا حرکت میکنه و به همین دلیل هستش که نقدینگی اینجا جمع میشه و جایی که شما باید ورود بزنید این ناحیه است. حالت بعدی قبل از اینکه بریم توی خط روند حالت رنج. خیلی اوقات دیدیم که بالا تو هر تایم فریمی یک ارزی وارد ناحیه رنج میشه، ما یه اینجوری رنج میکشیم. طبق تحلیل تکنیکال کلاسیک خب همه میدونن که اگر سقف رنج بشکنه قیمت به سمت بالا میره، اگر کف رنج بشکنه قیمت به سمت پایین میاد. درسته؟ حالا ما اینجا هم سقف و هم کف رو به عنوان نقدینگی لحاظ میکنیم. چرا؟ چون خیلی اوقات دیدید که قیمت میاد از پایین میشکنه، یه عده رو وارد معامله فروش میکنه، بعد میره ادامه مسیرش به سمت بالا، هم پایین رو جمع میکنه هم نقدینگی های بالا رو جمع میکنه. یا برعکس، قیمت میره بالا رو اول میزنه، یه عده رو خریدار میکنه و بعد به سمت پایین حرکت میکنه. پس اول ثبت کنید نقدینگی یه جایی هانت بشه، ببینید آیا حرکت خلاف جهتش، یعنی وقتی که اینجا هانت شد ببینید آیا حرکت خلاف جهتش اتفاق میفته، آیا اینجا مثلا یه ناحیه خوب داریم که قیمت بهش واکنش نشون بده، بعد اونجا میتونید وارد این معامله خوبه با استاپ خیلی خوب بشید. پس حواستون به نواحی رنج باشه. حالا من اینا رو دارم بهتون میگم، روی چارت هم میریم با هم دیگه تمرین میکنیم. یکی از نقدینگی های دیگه و یکی از الگوهای دیگه که خیلی هم توی بازار بهش برمیخوریم خطوط روند. خیلی اوقات دیدید که خب ما یک خط روند داریم به این صورت، قیمت اومده بهش واکنش داده، یکی اینجا وارد معامله شده، استاپ اینجاست، یکی اینجا وارد شده، استاپ اینجاست. حالا اون کسی که اینجا وارد شده استاپ رو تریل کرده این بالا، یکی میاد اینجا وارد میشه، استاپ رو میذاره اینجا، بعد این دوتای قبلی استاپاشون رو میارن این بالا. پس الان پشت کف آخر استاپ لاس های خیلی زیادی وجود داره دیگه. پس طبیعیه که و دیدین که قیمت میاد خط روند رو میشکنه، شما فکر میکنید میخواید وارد معامله فروش بشید چون خط روند شکسته، همون رو ادامه مسیرش رو به سمت بالا انجام میده. در واقع این شکستی که به سمت پایین اتفاق افتاده برای پاکسازی نقدینگی بوده. پس حواستون به این مسئله باشه. پس زیر خطوط روند همیشه نقدینگی داریم در روندهای صعودی. در روندهای نزولی بالای خطوط روند ما نقدینگی داریم، دقیقا مثل همون مثال قبلی. یه عده اینجا شورت میکنن، استاپ اینجاست، یه عده اینجا شورت میکنن، استاپ اینجاست، قبلی تریل میکنه بالا، یه عده اینجا شورت میکنن، استاپ اینجاست، دوتای قبلی هم تریل میکنن بالا. پس طبیعیه که قیمت بیاد یه نفوذی بکنه، دوباره یه عده رو علاوه بر این که نقدینگی اینجا رو پاکسازی کرده وارد معامله بای بکنه و بعد اونجا ادامه ریزشش رو داشته باشیم. پس هر چقدر برخورد به یک خط روند بیشتر باشه، نقدینگی پشت سقف یا کف آخر بسته به اون روند بیشتر. بریم ما هم دیگه چند تا مثال روی چارت ببینیم. ببینید الان ما اینجا
نقدینگی سقف دوقلو داریم، نقدینگی خط روندم داریم. حالا اینجا رو ببینید، نقدینگی کف دوقلو رو داریم، اینجا نقدینگی کف دوقلو رو داریم. این نقدینگی نیست، این هم نقدینگی نیست. حواستون باشه به این مسئله. ما اینجا نقدینگی خط روند رو داریم، نقدینگی به این صورت، نقدینگی داریم، نقدینگی داریم. به همین صورت وقتی که شما تمرین بکنید و این الگوها رو روی چارت بخواید پیدا بکنید، خیلی خیلی راحت دیگه چشتون بهش عادت میکنه و دیگه بدون هیچ گونه مشکل میتونید نقدینگی ها رو متوجه بشید. الان اینجا رو نگاه کنید، ما اینجا این نقدینگی داریم، قیمت رفته بالا، نقدینگی رو هاند کرده و از اونجا به سمت پایین ریخته. خب یه عده میان میگن من بعد از شکست اینجا وارد معامله لانگ میشم، ولی خب استاپشون میخوره. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. توی ویدیوهای بعدی در رابطه با نقدینگی های ساختاری و گپ نقدینگی صحبت میکنیم. برای اینکه حالا اونو متوجه بشید باید اول ساختار رو یاد بگیرید و بعد بخوایم بریم سر وقت نقدینگی ساختاری و گپ نقدینگی. این موارد رو تمرین کنید روی چارت تا چشتون بهش عادت بکنه و به راحتی بتونید نقدینگی ها رو شناسایی بکنید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.